با سلام درود احترام خود هموطنانم هم در جای جای ایران و دنیا. آفتاب آمد دلیل آفتاب، هاشمی که رفتن کشتش، خودش گفت شیطان اکبر ما تو نماز یک براش خود نتوید کاری انجام بده، اما برای رئیسی خلاصه خیلی اینا با مدت زیادی با درگیر هستن با هم دیگه. اول من یک تیکی از صحبت آقای قبشی میذارم که فرعون چرا دیوانه شد؟ فرعون چرا دیوانه شد؟ وقتی کسی که لایق پست مقامی نیست، سلسله مراتبی رو طی نکرده، یه ذره سربازی میشه از فرمانده، بانک ملی چرا ورشکست کرده معواله این حکومت؟ به خاطر اینکه بانک ملی ایران به اون عظمت، به اون تاریخ، صندوقدار بانک طبقه پایین پول میداد، اینو کردنش مدیر عامل شرکت بانک ملی. خب این نمیتونه، نتونه زندگی خودشم به باد داد، زندگی خیرم به باد داد، خیلی از آدم دوست خودش رو گذاشت مدیر عامل، همه‌شون به خنسی خودم بدرنگ فلاکت خوردن. بالاترین وام ها رو با کمترین بهره به دوست خودشون دادن. یه چیزی بهتون بگم، من دو سه باری دیده بودم که با بچه اطلاعاتی میشینه اصلا میلرزید، اینقدر سگ بچه اطلاعات میترسید، هر جور بچه اطلاعات میشه امضا میکرد، چون این کاره نبوده، این کاره نبوده. خب یک صندوقداری که کلی هم در اشتباه داشت بکنه مدیر عامل بانک ملی، چون نمازش رو والا واو تو سرت بخوره. ولی خب عورتم رفت، حیثیتم رفت، زندگیت به باد دادی رفت و خیلی اتفاقی افتاد، هیچ جاش نیست. میخوام بگم خامنه ای همینطوره، فرقی نمیکنه، انسان انسانه. وقتی یه شغل واسطی رو قبول کنه ببره سراغ داره، زیرش میزاد، شیش قلو میزاد. حالا خامنه ای که 50 قلو زاییده، رفسنجانی انتقاد داشت که چیکار خود جرواتیم که اصلا علنا شیطان اکبر ما دیوانه میشه. همینه دیگه، باید اون آشغاله که دوری میگرفتند بفهمند در تک تک جنایت این بیشترم شریک هستن، فرق نمی کنه. رئیسی خودش حمایت میکرد دیگه، رئیسی کم به دستوری آدم کشت. حالا یه تیکه صحبت آقای قبشی گوشو بعد یه تیکه صحبت رئیسی رو میذارم حالش رو ببرید. فرعون رو کی مریضش کرد؟ فرعون ارادت خلق، این اومد سلام کرد، اون اومد سلام کرد، این اومد اظهار ارادت کرد، اون اومد اظهار ارادت کرد، یواش یواش بکرد که نکنه ما یک کسی هستیم اینا، که این چه قول رسته خدا برگردنم، این چی نقطه گردن من، هر روز صبح که میشه یه نفر میگه من انا ربکم الاعلی، من که خودم میدونم کسی نیستم، شبا که میشه خود میفهمیدم، شب که میشه یه ایمانی میاره، شب که میشه آدم میفهمه لباسش هم در میاره، این تاجرم از ترش برمیداره، میفهمه که کسی نیست اینا، بعد یواش یواش پیش پروردگارش شروع میکنه، از درون شکته میکنه. تمام آدم های بد از درون زار و نزارن، نمیذارن چیکار بکنن، ولی گرفتارن. صبح که میشه دو مرتبه این یه دیوی هست که نمیذاره این چیز از ترش برداره، این غرور رو از ترش بذاره پایین. همونجایی که میگفتش که خداوند با زبان من حرف میزد، خمینی هرچی بود دجال و خرچی روزگار بود، ولی این گوخوری ها رو نمی کرد تو کردی. این که رو به یه باده آخر میزنم گوش کنید، خداوند من نشده، من حرف خداوند زبان من حرف میزد. برو کسافت نجاسته، برو دروغ، برو بیشرف، برو حرام زاده. خب حالا میخوام ببینیم که جریان چی، آقای رئیسی آخرین جلسه هیئت اداره چی گفته، ببینیم چی گفته. حل کردن موضوعی که درش زمینه اختلاف قوا باشه من مطرح نکردم تا کنون، مطرح نخواهم کرد، به خاطر اینکه خواست رهبری که عبارت خلاف خواست رهبری که عبارت باشه از طرح کردن موضوعی که درش زمینه اختلاف قوا باشه من مطرح نکردم تا کنون، مطرح نخواهم کرد، به خاطر اینکه این مشهر منه. خیلی هم تو این قضیه تحت فشار هم روحی هستم که آقا این مطلب برای تو روشنه، میتونی با یه بیانی بری یه جایم تو مطرح کنی، بالاخره ما هم تریبون داریم. اما اینکه من بیام تو مجلس مطرح کنم، من هر وقت میخوام یک حرفی بزنم خداوندانه به یاد مرحوم آقای بهشتی میافتم، البته من شاگرد ایشون محسوب میشم، من که طلبه محض هستم، مثلا این عناوین ما رو گول نمیزنه، بارها گفتم من ایشون آقا بود، آیت الله بود،
در واقع عالم بود، دانشمند بود، انقلابی بود، من یه طلبه محضم. ایشون تو مسجد الجواد من یادمه ریختن دورش، گفتن آقا تو بگو فلانی های میگن. گفت امام فرموده سکوت سکوت سکوت، تموم کرد جلسه رو. من همش به یاد حرف ایشون که میافتم، میگم که آقا فلانی تو قرار است ادعا بکنی که من انقلابی هم، در صورتی که تو هم حرف آقا گوش ندی، دیگری هم اینطور آخر میگن پس چی میشه فرق بین تو دیگری میشه؟ من یه قضیه ادعا کردنه، اتفاقا همین جا جای امتحانه، همین جا جای آزمونه. لذا من مطرح نمی کنم، من بنام اینه که مطرح کنم چیزی اینطوری، چیزی که بوی اختلافش بیاد. چرا تو جلسات خصوصی ممکنه من یه حرفی بزنم بگم که آقا چطور ایناست، اونجا رو رعایت میکنم. مردم انتظار ندارم، مردم آستانه تحملشون این چیزا نیست. این جفایی به مردمه که من بیام وارد این میدون بشم. خب دیگه با زبانه، با زبانی و بی زبانی و همه رقمه گفت که با خامنه اختلاف شدید داشته و نمیتونسته بگید دست خوشی چی گفته گفته. خب خامنه هم که باد دو قاچین و مخبر زیاد داره، از خودش میترسه، آخر عمرشه، بزدلترین هاست توی حکومت، ولی اون پست مقامه این بادش کرده، میترسه یک سوزن بخوره باتونک بترکه، کیروزو میترکه. و خوشحال توی این جنایت از بین بردی، خیلی خوشحال رسانی رو کشتی، چون اگه رسانی تو رهبر نمیشدی، تو نمیشدی، تو بی‌ظرفیت، ولی خیلی خوب شد. اینا همش باعث شد که توی این مملکت روحانیت، لباس روحانیت، عبا قمامه، کوفت زهرمار و خرافات بمیره دارن میشه. این هدیه خداوند ملت ایرانه، هزینه هم دادیم ارزش رو داره. خب این آقام کشید میگه بعدش گفتش که ما اختلافات داریم اینجور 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 اینجور، ولی علنی نمیخواستم بکنم، ولی خب حالا دیگه فعلا درگیری بین علم و خدا. و بعد خریت هایی میکنه آدم میمونه، از بیرجن تشنازه بکنم جنازه اینو بیرات و مشهر که چی بشه. من خبرش دارم، حتی من گفتم بین یک نفر تا سه نفر هشتاد شبیه رو گذاشته تو مسیر، گفته تو مسیر بذارید، همش کارش با هشتاد شبیه میکنه، برد پولسکو با هشتاد شبیه زد، جای دیگر هم میکنه. بیدید پولسکو رو چرا زد؟ من یک بار گذارم گفتم، گفتم آقا امکان دارد از این چیزایی که از بلند میشن، از رو ببینید خوب دقت کنید، گفته از رو پولسکو بلند شده اینه که میان این اهل چیز میمونن، هم یا پهپاد میان کوچیکا بیان آقا کاخشون چیز خونی شما رو بزنن. سر همین قضیه کوچک، چون اینقدر ترسو بزدل از بیشترات حرام زاده، گفته بزن از خرابش کن بره. بچه هشت شبیه کرد اون کارو، خودشون فیلم بیدن، بعد فیلم داشتون در خالص هرچی بود شد. الان هم اینجا به روایت یک نفر به روایت سه نفر گذاشته بوده، وقتی هلیکوپتر رو بزن، هلیکوپتر زدن، هلیکوپتر زدن، یکی از هشت شبیه همون اولی که هلیکوپتر میزنه یکی از ملخاش بیش میخوره در جای تفتیش داده میشه، او سه دیگه جنازش نیستن، یا رد در رفتن یا جنازش نیست. اگر این حرف چرت و پرت سر هم میکنن و امام جو سه بار صحبت کرده، اگه فلان شده، اگر درست باشد، چون من نمیدونم درست یا نه، باشد اینا کشتنشون، اونا کشتن، یعنی آمده اینا زنده هستن، همه رو کشتن، بسه کشتن رفتن. به این واضحی، به این مبرهنی، این دیگه چیز دیگه، حالا هر چه شو اجرا کن نمیتونی، خامنه ای نمیتونی، کسافت نمیتونی، بیش شرف و بیش دار نمیتونید، شما نگه دارید نمیشه، پشت ابر نمیمونه، ماه هیچ وقت خورشید پشت خود نمیمونه، اینقدر به خود وقت اینقدر پست مقام ارزش داره، به قول معروف تافت شرف نداشتند، تافت همین یعنی صحبت خوش بخش به تارتو ها چی داره بده بخواه گفتن آقا ضعیف آقا اینجوری آقا پدر سوخته بیشترف ایست که فقط به فکر بقای خودشه. باور کن دو بار تا رو مشتبه رو خواسته پسرش بکشه، مشتبه رو، مشتبه خودش هم میدونه اینو، مشتبه چند سال خونه نمیاد ترسین، چند سال پسر مشتبه که بگم بقیر رهبر حرف مفته گوخوری اضافه است، یه عده دوباره باسرش را افتادن گوه زیدی میخورن، ولی مشتبه نمیاد، نه ارزه داره، توان داره. بچه خامنه ای رو میکشدش، چون ضعف خامنه همه رو میدونه، چند بار از خونه بیرونش کرده، چند سال چند بیرون بوده، من میدونم. بگذاریم، من چند خبری باتون بخونم و بعد یه بار یه صحبت آقای قمشه گوش کنم. فرعون رو کی مریضش کرد؟ فرعون ارادت خرد، این اومد سلام کرد، اون اومد سلام کرد، این اومد اظهار ارادت کرد، اون اومد اظهار ارادت کرد، یواش یواش فکر کرد که نکنه ما یک کسی هستیم اینا،
که این چه قلسته خدا برگردنم، این چی انداخته گردن من؟ هر روز صبح که میشه یه نفر میگه من انا ربکم الاعلی، من که خودم میدونم کسی نیستم. شبا که میشه باید میفهمیدم، شب که میشه یه ایمانی میاره، شب که میشه آدم میفهمه لباسش هم در میاره، این تاجرم از ترش به همین داره میفهمه که کسی نیست. اینا این شب که میشد خامنه ای همیشه میشه شب تا صبح نماز شب گریه میفهمه هیچ پخی نیست، ولی دیگه باز روز که میشه بود یادش میفت دوباره نماز شب های میخون بیا تماشا. این خمینی دجال توی نجف شب تا صبح پشتم زیارت آشرا میخوند، خودش میفهمه هیچ گوهی نیست، هیچ پخی نیست، روشا با اون کار روشا به جای بخواد برسه. بعد یواش یواش پیش پروردگارش شروع میکنه از درون شکته میکنه، تمام آدم های بد از درون زار و نزارن، نمیذارن چی کار بکنن، ولی گرفتارن. صبح که میشه دو مرتبه این یه دیوی هست که نمیذاره این چیز از سرش برداره، این غرور رو از سرش بذاره پایین. خب خدمتتون خبرتون بخونم دوستان، خیلی بلبش شده. یک روزنامه در تهران با روایت رسمی از تماس امام جمعه تبریز پس از برخورد بارگرد با کورا به باد انتقاد گرفت. روزنامه همیهن چاپ تهران روز پنجشنبه با اشاره به سقوط مرگبار بارگرد محمد ابراهیم رئیسی و همراهان، او به شدت از ادعای نادرست و ابهام‌آمیز شماری از مقامات رسمی جمهوری اسلامی پیرامون جزئیات این سانحه انتقاد کرد و نوشت سخنان دو مقام دفتر ریاست جمهوری اسلامی در مورد آنچه پس از سقوط بارگرد بر امام جمعه تبریز گذشت معقول و پذیرفتنی نیست. بله. عفو بین الملل، مرگ رئیسی نباید. چه حرفی زده؟ تنهایی حرف زدی؟ مرگ رئیسی نباید مانع حق مردم ایران برای دستیابی به عدالت، به حقیقت و قرامت شود. چشم. اعتصاب کارگری در سر دستمزد در ایران ادامه یافت. اعتصابات کارگری بر سر دستمزد روز چهارشنبه دوم خرداد از سوی کارگران پروژه‌ای آزمون فلز و برق و ابزار دقیق شرکت نیرو آرا اندیش پیگرفته شد. باریکلا. خب. خب یه تیکه دیگه بود پیدا کنم براتون. روزنامه یه به صلاح چیز پیدا کنم چیز رو تموم شد. یه نفر اعتقاد خیلی خوبی کرده، شاهزاده گوش کنین، خواهشن گوش کنین شاهزاده، خیلی مسئله مهمی ها، عملا و علنا دارن این کار میکنند که صدا شما نرسه. ببین چی نوشته آقا، کدام آدم مزخرفی که مزخرفی است که موزیک میذاره روی صحبت پادشاه، یک صدا آقا پخش میکنه موزیک میذاره سایبری که خود کسی که پخش میکنند که صدا شازه نرسه، موزیک هم میذاره موزیکی که پخشم بخوای بکنی سر یوتیوب یقش رو بگیره. شازه کنترول یکی ساده از دست خودت دیگه عزیز داره من، نخواست ساده که آقا همون چیز تشکیل خود خیلی بهتر زمینه بود، یونیکی وجود به یادش رفته، یه آدم مطمئن پیدا نمیتونی بگوش از شما این کارو بکنه برای شما که هر روی هم صدای مهم به شما کلیپ مهم به شما موسیقی تون میذاره. نمیدونم والا واقعا اگه این دیگه نشه خیلی بده، واقعا از خود پاشای کار برمیاد که همه عصبانی هستن سر قصه. خب خدمت شما هستم که خبرات زیاد دارم، 14 دقیقه شد، اما همشون در یک چیز متفاوت هستن که این بازی بوده در آوردن، خامنه‌ای کشته اینو بخواد قالیباف رئیس جمهور بکنه که آرزو به گور میبره و مردم همین روزها حق خامنه‌ای رو و حامیاش رو کف دست خواهد گذاشت. خیلی نزدیک شده دوستان، همینقدر بگم که خیلی نزدیک شده، فقط من موندم یه خود جو آروم بشه، جو فلنگ درست کردم از این بازی ها و بعد ما میرسیم خدمت اصل کاری ها. از خدایی میندازد ملت به زودی خامنه‌ای و اون لحظه‌ای که گرفتار میشه این حافظ دستا این چه یارو قذافی
هیچ وقت قیافت یادمون نخواهد رفت. ایام بکن روزگارتون خوش.